वेख्यानो नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना अखियानो तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानो तू दिसदा گلسوم تو خیلی خوششانسی. اینجور خواستگارا زیاد نیستن، مثل ملکه ها زندگی میکنی. من که میرم، تو اینو بفهم. منو که دیوونه کردی این دختر. پسر جان برو اون بر. شما از زندگیتون راضی هستین آبجی؟ منظورت چیه دختر؟ ماشاءالله همه چی خوبه. خونه خوب دارم، شوهرم کنارمه، بچه دارم، مراقب منم هست. همه چی خوبه. داداش حیدر رو اصلا یادتون نمیاد؟ منظورت چیه؟ نکنه تو هم یکی دوست داری؟ نه اصلا، همینجوری دارم میپرسم. تا شب عروسیم خیلی بهش فکر میکردم، اما روز بعدش همه چی رو فراموش کردم. تو هم فراموش میکنی، همه همینطورن، یادشون میره. ببین عبدالغنی، مطمئناً برای من خانواده تو با ارزش‌تر از بقیه است. بله شیخ. واسه دخترت ام گلسوم 3 شب پشت سر هم استخاره گرفتم عبدالغنی، ولی نتیجهش خیلی عجیب غریب اومد. خیلی عجیب. اسم اون پسری که از طرف تو اومد حتی یه نشونه درستم نتونستم ببینم. اما یه نیروی خیلی قوی هر بار دست منو میگرفت و دم در خونه همسایت منو میبرد و نگه هم میداشت و میگفت که سرنوشت ام گلسوم تو همین خونه است و منم به افرادم سپردم و اونا رو فرستادم که برن و اونجا رو ببینن که این خونه کیه. بعدش فهمیدم که این خونه یه زن به اسم مهرنگار و یه پسر جوان به اسم بلاله. بله شیخ. من هارون رو فرستادم و اون مادر و پسر رو اینجا صدا زدم و ملاقاتشون کردم. به نظر من اون پسر برای این وصلت مناسب به نظر اومد. امروز صبح اون پسر با من بیعت کرد و منم اونو هم رده شما قرار دادم. خواهش من اینه که تو همونو هم سطح خودت بدونی. بله شیخ. خداوند مشکلات تو رو آسون کنه. جلوی تصمیمات خداوند نمیشه چیزی بگی، فقط باید سرخم کنیم. چشم. شما حس نمی کنین آبجی؟ یه دلشوره‌ای دارم، یه دلشوره خیلی عجیب که حتی نفس کشیدنم برام سخت میشه. از چه دلشوره‌ای حرف میزنی؟ اونجا دلشوره‌ای نداره. تنها زندگی میکنی، کاملا تنها. ملکه اون خونه میشی. نه خواهر شوهره، نه برادر شوهر، نه جاری. هیچکی اونجا نیست.
فقط یه مادر شوهره که اونم یه چند صباحی مهمونه. بعدش دیگه فقط خودتی، هیچ کس نیست. هیچ زنی دلش نمیخواد خودش حکمرانی کنه. برعکس میخواد یه نفر دیگه سایه‌ای بالا سرش باشه. این خونه، ماشینا، خدمتکارا، لباسا، طلاها، اینا بعداً براش مهم میشه. اینا وقتی براش مهمن که از درون خوشحال باشه، وگرنه با یه کلبه فقیرانه و یه لقمه ساده میشه خوشحال بود و خندید، به شرطی که همسر دوست داشته باشه. حتما با یکی دیگه سر و سری داری. اینجور حرفا رو فقط یه عاشق میزنه گلسو. سر و سر؟ شما هم عشق اینجوری تعبیر میکنی؟ قبلا که خودتون رو شاهزاده خانم تصور میکردین و همیشه منتظر شاهزاده سوار بر اسب بودین، الان دارین به عشق سر و سر میگی؟ زندگی خیلی سخته گلسو. آسایش دنیا همه عشق و عاشقی رو از یاد آدم میبره. شاهزاده اونیه که برق خونه رو روشن کنه، هزینه مدرسه، خرج خونه، هزینه بیمارستانا، اینا عقل آدم رو سر جاش میاره. اون آدم هر کی که هست اونو فراموش کن، وگرنه این 4 روز زندگی تو با گریه میگذرونی، بعدش از همه چی پشیمون میشی. یه چیزی بگم، مهمترین خوشحالی یه زن بچهشه. اونو ببین، قبل از اون همه چی بی ارزشه. به حرفام فکر کن. آبجی کنیز راست میگه. به نظرم بیلو رو فراموش کن و آصف رو به زندگیت اضافه کن. هر اتفاقی هم که داره میفته رو با خوشحالی قبول کن. همین یه روز تو زندگیمون هست که ما مثل ملکه هاییم. تو هم داری اونو زهرمارمون میکنی. من عذاب وجدان دارم. همه چی رو به هم ریختن، هم خاله هم بیلو. اگه اون این بار بره دیگه هیچ وقت بر نمیگرده. اینو بگیر، باهاش حرف بزن. من بهش چی بگم؟ بهش بگو که تو هم دوستش داری. بعدش چی بگم؟ که بیلو بیا منو از اینجا به دوست و فرار کن. بعد از ازدواج دوباره برگرد خونه. دیگه کاری نمیتونن بکنن. راست میگم. ببین بعد ازدواج مشخصه که کاری نمیکنن، ولی فعلا شرایط رو اینطوری مدیریت کن. مینو اومدم. ਵੇਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ। ਵੇਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ। ਵੇਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਕੋਈ ਆਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ। ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ। ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਦਿਸਦਾ। بده من باهاش تماس میگیرم، ولی تو حرف بزن. ولش کن مینو، بذار اون بره. هر چقدر نزدیکم باشه من بیشتر اذیت میشم.
الو گلسوم گلسوم خب خاله من مینو هستم. مینو بگو موضوع چیه؟ خب خاله من میخوام با داداش بلال صحبت کنم. چی میخوای بهش بگی؟ خاله اون خب راستش از داداش بلال یه چیزی میخوام. گلسوم کجاست؟ اون اینجاست. الان گوشی رو بهش میدم. از طرف من بهش بگو که این بار برای همیشه اونو از خونم بیرونش کردی. برو ببین نکنه بیلو اومده باشه. بله. دفعه قبل من اونو به خاطر گلسوم زدم و از خونه بیرونش کردم، ولی این دفعه خودش از خونه رفت به خاطر گلسوم. سلام عمو جون. علیک سلام دخترم. برا من آب لیمو بیار. رفت. مبارک باشه. مامان بیچارش خیلی داشت گریه میکرد. میدونی چی میگفت؟ گفت دفعه قبل به خاطر گلسوم اونو زدم و از خونه بیرون انداختم، ولی این دفعه اون خودش از خونه رفت به خاطر گلسوم. مینو کجا داری میری؟ میرم واسه عمو آب لیمو ببرم. لطفاً بگو دیگه چی گفت ها؟ دیگه هیچ چیزی نگفت، فقط داشت گریه میکرد و گریه میکرد. گوشیت کجاست؟ گوشیتو بده من، باید با بیلو حرف بزنم. حالا تو باید منتظر تماسش باشی، چون اون گوشیشو خونه گذاشته و رفته. اونجا همه چی خوبه دیگه نه؟ آره بابا جون همه چی خوبه. شما چطوری؟ منم خوبم. بابا جون آشفته به نظر میای، همه چی رو به راهه؟ آره خوبه دخترم. پسر اینو ببر اونور، از جلو چشمم دورش کن. برو اون یه جا دیگه بازی کن. برو پسرم، بچه‌ن دیگه. دختر به شوهرت بگو که یه اسباب بازی دیگه واسش بخره. اینا چیه که واسش میخرین؟ بابا جون بچه هست دیگه، از این چیزا خوشش میاد. چی شده؟ با کسی دعوا کردین؟ خب تو برو بیرون، اینقدر سر و صدا هست، حداقل تو خونه آرامش داشته باشم. فقط امروز سر صداست، اونم چون این اومده. اگه اینجوری بگین پس دیگه نمیاد. نه خیر بابا جون کاملا درست میگن. امروز بچه‌ها زیادی سر و صدا کردن، منم خیلی سردرد گرفتم. این مینو دیگه کجا اومدم رفت؟ عمو جون. بیار دخترم. لیمو نبود واسه همین آب میوه آوردم. مینو دخترم اینجا رو جارو بزن، بچه‌ها خیلی کثیف کاری کردن باشه. چشم. امروز زود اومدین، همه چی خوبه؟ از خونه یه جناب شیخ اومدم. آها خب چی گفتن؟ استخاره کردن؟ جوابش چیه؟ بذار یه نفس بگیرم. درست مثل کارگاه شروع کردی به بازجویی کردن. واسه این میگم که چشم همه دوست و دشمن به این وصلته. اون وصلتی که اینقدر چشم مردم بهش هست، پس بالاخره یکی چشمش میزنه مگه نه؟ منظورت چیه؟ چی؟ ایشون گفتن این خواستگار رو رد کنی. آخه به چه دلیل بابا جون؟ منظورم اینه که خواستگار خوبیه، چرا باید ردش کنی؟
بابا جون خیلی پسر خوبیه، خوش بر روی، جذابه، خوش اخلاقه، هیچی کم نداره. پس مشکل چیه؟ به بخت و اقبال بستگی داره. وقتی بختشون با هم یار نباشه همه چی بیهوده است. بابا جون ممکنه منظور استخاره این نبوده. شیخ اشتباهی یه چت چیز شده؟ دیوونه شدی؟ راجب شیخ چه مزخرفی داری میگی؟ یالا برو چای درست کن. خب آقا، پس حتما یه دلیلی گفتم اگه نه؟ بریم داخل حرف میزنیم. گلی واسط خبر خوش آوردم. میدونی چی شده؟ زرگر از دور حذف شده. نتیجه استخاره خوب نبوده. این که بدتر شد. آخه چرا؟ وقتی میخوام بمیرم منتظر بودن چه فایده ای داره؟ با این آدم ازدواج میکردم، دیگه راحت میشدم و از این محل میرفتم. وای دختر، تو از این محل هیچ جایی نمیری. من اینطوری فکر میکنم. نتیجه استخاره منفی نشده بلکه منفی کردنش. هاش خانم کارشو کرده دختر جون. خب چی میشه؟ امروز این رد شد، فردا یکی دیگه میاد، بازم ادامه داره. باید واسه یکی دیگه چایی ببرم. اگه با این ازدواج میکردم خوب میشد. حداقل از لحاظ ذهنی خودم آماده کرده بودم. گلی دختر، شاید یه چیز دیگه ای اتفاق افتاد. حاج خانم حرفش یه دستوره. اون هر کاری میتونه میکنه. آره میتونه، ولی این غیر ممکنه. خانواده‌مون شیخشون رو عوض میکنن ولی به اون خونه دختر نه غنی، نه این چطور ممکنه؟ من نمیذارم دختر من خونه مهنگار بره، زن اون پسر بیلو بشه، عروس مهنگار بشه. نه این ممکن نیستش. دیدی چی شد؟ این چیزیه که شیخ گفته. اینجوری همه چی از هم میپاشه، درست مثل این. بسا بپاشه همه چی تموم شه. من اونو میکشم، خفش میکنم، زندش نمیذارم. بچه حکمی، چه وصلتی، موضوع همینجا تموم میشه. فهمیدی؟ تو دیوونه شدی؟ به خودت بیا، آروم باش، وایسا. قبرستون میره، اون قبرستون میره، ولی خونه مهنگار نه. خودت بیا. به قبرستون بره بهتره، فهمیدی؟ گلسوم کجاست؟ گلسوم همین الان اینجا بودن. شاید رفتن حیاط. تو حیاط که نیست؟ واقعا؟ میرم ببینم. راستشو به هم بگو، گلسوم کجاست؟ خب میرم ببینم دیگه. با من بیا، بگو کجاست. بیا دیگه. زنمو برو. من تا به امروز فکر میکردم که این حماقت از بیلوه و این عشق یه طرف است، اما تو احمق‌تر از اون در اومدی. حرف تو از کجا به کجا رسوندی؟ من هیچ کاری نکردم خاله، به کسی چیزی نگفتم. من فقط رفته بودم که واسش یه دعای دیگه بیارم. میخواستم مانعش بشم. گلسوم جان، تو با وجوده با سواد بودن بازم مثل مامانت نادون. این شیخ شما به جای بزرگای تاریخ رو اون منبر بلند پایه میشینه. من همه ی حرفاشونو بهت درس دادم. یه مصرع اونا خودش مثل یه دعا میمونه.
جامی، صادق، رومی، از غالب تا بابا اقبال و حتی شاه حسین، همه اشعار اونا رو بهت درس دادم. اما بازم تو میری و پیش یه آدمی سرخم میکنی که به اسم این بزرگا با اعتقادات آدمایی مثل تو بازی میکنه. ولی بیلو از برکت دعای همون آدم دوباره برگشت. به نظر تو اون به خاطر دعای اون برگشته؟ آره؟ خاله من نمیتونستم اشکاتون رو ببینم که وقتی اون اشعار رو میخوندی برای بیلو گریه میکردی. هنوزم داره از چشم اشک میاد، فقط دیده نمیشه. اشکای قبلیم خوب بود که تو پاکش میکردی، ولی اشکی که تو دلیلشی دیگه نمیتونی پاکش کنی. خاله اون بهم گفت بدون من میمیره. خاله من ترسیده بودم. اون وقت تو خودت اونو کشتی. من همچین کاری نکردم. شما چرا به حرفم اعتماد نمی کنید؟ دارم میگم رفته بودم واسه یه دعای دیگه بیارم که از من متنفر بشه، دور بشه. عشق و تنفر اگه با این دعا به دست می اومد که من خودم با سر پیش اون شیختون میرفتم. هاش خانوم هم همینو گفت که عشق و تنفر توی دعا نیست، بلکه توی روح انسانه. بابای اون بازم دعا میداد، گاهی برای عشق و گاهی برای تنفر. و مامان تو دعا گرفتن کارش بود. مامان طاهره مامان حرفمو گوش ساکت باش. چرا اونجا رفتی؟ چرا خونه اونا رفتی ها؟ من تو رو میکشمت. زنده داشت چی کار میکنه؟ ولش کن. زنده گفتم ولش کن. چی کار میکنی؟ خجالت نمیکشی تو برام بس. آبروی مادر تو میبری، آبروی منو میبری. خجالت بکش. دختر بی‌حیا. زنده داشت. من میکشمت. دختر بی‌حیا. زنده داشت. بیا. صنمو چقدر ظالمه. خیلی بدجور کتکت میزد. نمیخوام. به حرف من گوش نداد. میدونی با من چی کار کرد؟ اینو ببین. از موهام کشید و موهامو کند. من بازم بهش نگفتم که تو کجا رفتی. به خدا تا لحظه آخر بهش هیچی نگفتم که کجایی. خودش حد زد که اونجایی. اگه اینو به مامانم نشون میدادم، پس الان مامانت آصف سرگر رو فراموش کرده بود و لطیف دلال رو یادش میومد. بابا بزرگم و من بهت گفتم که الان نرو. الان شرایط خوبی نیست. پشت گوشی باهاش حرف بزن.
اما نه خیر، تو که میخواستی بری. مامانت عصبانیت رد شدن آصف سرگر رو بالاخره یه جوری باید بیرون میکرد. تو چرا قبول نمی کنی دختر که تو همونو دوست داری؟ وگرنه مغز خر نخوردی که تو این شرایط بری دنبالش. خب حالا نشون بده کجا تمام کنه. درد نداره که کتک واسه عشق اول درد نداره. پس چرا من درد دارم؟ حتما عشق اولت نیست نینو. خیلی خوب ببخشی. اذیتم نکن. حالا که آب آوردی بده بخورمش. اگه اون دسته تو سرت میخورد الان بیمارستان بودی و 3-4 روزم بیهوش بودی. اون نیروی بیشورم باید همون لحظه اونجا میبود. من دیگه برم بابامو ببینم. دیوونه شدی؟ مامانت هنوز اسفند رو آتیشه. دوباره کتکت میزنه. چاره ای ندارم دیگه. ببینم کجاش درد داره. همین مونده بود که از تو کتک بخورم. خب که چی؟ یه عمر تو منو کتک زدی. باشه آرومتر. خدا رو شکر زیاد نیست. سر گلسومو تو میشکوندی اگه من دخالت نمی کردم. هنوزم میخوام سرشو بشکنم. زندش نمیذارم. آهان، بعد فکر کردی من زندت میذارم؟ ببین طاهره، اگه به دخترم دست بزنی من به خدا قسم 2 دستتو میشکنم. به جهنم بره همچین دختری. تقصیر اون این وسط چیه؟ ببین غنی، دارم هشدار میدم. این دختر سینه قبرستون میره ولی خونه مهرنگار نمیره. با خونسردی فکر کن زن نادون، اینجور دیوونگی نکن. چی فکر کنم؟ ها؟ چی فکر کنم؟ دیگه چی واسه فکر کردم مونده؟ خواستگاریش نیومده بلکه حکم ازدواجش اومده. احساس میکنم انگار یکی حکم اعدام منو صادر کرده. خدایا من چه اشتباه بزرگی کردم که این تنبیهم. منم دارم همینو بهت میفهمونم. توبه کن، طلب بخشش کن، دعا کن. ممکنه جناب شیخ حکمشو تغییر بده. این فروش اموال مغازت یا معاملات تجاریت نیست که جناب شیخ تصمیمشو عوض کنه. دعا کن بدبخت، دعا کن. ممکنه شیخ تو خوابش یه چیز دیگه ببینه. مگه قبلا اینجوری شده؟ خوابای اونا مثل خوابای ما نیست که امروز یه خوابی ببینن فردا یه خواب دیگه. پس منظورش چیه؟ این منظورش چیه؟ یعنی صلاحمون تو همینه، فهمیدی؟ یعنی چی؟ تو تصمیم گرفتی که دختر تو به اون پسره ولگرد بدی؟ اگه تصمیم قطعی میگرفتم مغازه رو ول نمی‌کردم بیام خونه پیش تو. غنی یه فکری کن، محض رضای خدا یه فکری کن. باشه، میبینم، فکر میکنم و مشورت میکنم. یعنی دیگه راهی نیست؟ آره هست. یا اونو خفش کن یا بهش زهر بده. آره باید همین کارو کنم. یا باید دختر خودمو بکشم یا پسر مهرنگارو. چرا از قبل با حاج خانم آشنا نشدم؟ کار منم راه میافتاد. اون جاوید 3 سال تموم با هم در ارتباط بود ولی بعدش گیر اون خواهر چاق سلما افتاد. چرا قبلا حاج خانمو ندیدم؟ به هر حال الان راه منم باز شده. اما تو محلمون فقط یه امجد و یه نعیم باقی مونده. یکیش خونش کوچیکه و اون یکیش هم تو کار تبلیغاته. راستی میدونی؟ تو محلمون اون مغازه خیاطی جدید که باز شده کارگرش خیلی شبیه رنبیر کاپوره. اون روز بهم چشمکم زد. همون روزی که سالگرد بابا بزرگم بود رفته بودم شالمو بدم بدوزه. اما دختر، آبجی کنیزم راست میگه. شوهر باید پولدار و مقامدار باشه. اما یه نفر کجا هر دوتاشو داره؟ تو خیلی خوش شانسی. خواستگار تو هم مقام داره و هم پول داره. خاله مهرنگار حتما اونقدر ثروت داره مگه نه؟
من به مامانم همه چی رو میگم. چی؟ چی بهش میگی؟ هر چی که واقعیته میگم. یعنی میخوای شیخو دروغگو اثبات کنی؟ آره؟ خب که چی؟ تو میگی که اون به اسم استخاره دروغ گفته؟ پس چی کار کنم مینو؟ تصمیم گرفته منو بکشه. هیچ کی کسی رو نمیکشه. اونی که عصبانی میشه فقط تو کتک میزنه و بعدش آروم میشه. مگه تو مامانمو نمیشناسی؟ مگه مامانت باباتو نمیشناسه که اون چقدر دوستت داره؟ اینجوری درست مثل قهرمانا اومد وسط تو رو از دست مامانت نجات داد. به بابام که حمله میشه اون چی ها؟ کی اونو نجات میده؟ این وصلت به دعوا ختم میشه. چه قشقرقی به پا میشه فکرشم نمیتونی بکنی. اونی که عاشق باشه با همه میجنگه دختر، حتی اگه کسی حمایتش نکنه. ولی تو حمایت یه آدم بزرگو داری، کسی نمیتونه مقابلش وایسه. از این شرایط لذت ببر. بالاخره یه دختر پیدا شده که فرار کنه و سنت دیرینه این خانواده رو بشکنه، که داره با عشق ازدواج میکنه. دخترای اینجا مثل آبجی کنیز دارن زندگی میکنن، پیششون پول آسایش هست، اما عشق و محبت نیست. شوهرشون شاید مواظبشون باشن ولی عاشقشون نیستن. شاید اگه سرشون درد بگیره ماساژ بدن، اما در ملأ عام بهشون چشمک نمیزنن. به چی فکر میکنی؟ ببین نیازی نداری که فکر کنی. تو که از صدقه سر شیخ هر چیو که میخوای به دست میاری. ولی مامانش قبول نمیکنه. اون برای حکم شیخ ارزشی قائل نیست. اون واضح به هم همه چی رو گفت. این چه حرفیه که میزنی گلی؟ خاله مهرنگار این دفعه دیگه نمیتونه جدایی بیلو رو تحمل کنه. اگه لازم باشه پیش پای شیخ بیافته مطمئن باش که این کارو میکنه. آره، ولش کن دیگه، لذت ببر. داری ازدواج میکنی اونم با عشقت. ولم کن بابا. حاج خانوم، این اون لیست خیراتیه که تو زیارتگاه مردم نذر میکنن. اینم لیست جزئیات حساب چیزاییه که روزانه اونجا خرید و فروش میشه. و خانوم جان، اینم لیست یه سری خریداست مثل برنج، میوه و نذرای دیگه که مردم به زیارتگاه میارن. و اینم لیست همه هزینه ها و خرجای زیارت هستش. باشه میتونی بری. من فردا باهات حرف میزنم. هرچی امر بفرمایید. چی شده حبیب؟ خیره؟ خیلی عصبانیم. از چی؟ نمیدونم که از تو عصبانیم یا از خودم. حتما از من هستی. واسه همینه که ساکتی. اگه از خودت بود حرف میزدی. خب حالا صحبت کن. این صورت دماغتو دوست ندارم. چرا خواستی من اون کار رو انجام بدم؟ چرا خواستی دروغ به اون بزرگی ها بگم خانم؟ به خاطر گلسوم. اون بیچاره سرش پایین بود و حرفای منو میشنید.
خیلی حس بدی داشتم. اون دروغ نبود، واقعیت بود حبیب. اون از تمام استخاره ها، همه معاملات تجاری و همه کاراشون واقعی تر بود. این مسئله ازدواج دخترش خانم خیلی مسئله شخصیه. ما نباید دخالت کنیم. خب تو الان یه استخاره بگیر به اسم اون پسر و این دختر. اگه نتیجهش بد اومد چی؟ نتیجهش اصلا بد نمیاد، چون پیش خدا بیشتر از استخاره عشق اون دوتا بنده ای که خودش آفریده با ارزش تره. پس ما باید این حرفو بهشون میزدیم. بعضیا اینطوری نمیفهمن حبیب، چون برای اونا انتخاب و عشق یه دختر اصلا ارزشی نداره. اون سنت های غلطشونو فقط و فقط اون اعتقادی میتونه از بین ببره که به تو دارن. من از قیافه اونم متنفرم. آها، پس تو از قیافش متنفری؟ خب به من بگو اون چطور به این مقام رسید؟ چطور یه شب حمایت یه روحانی رو به دست آورد؟ کی اونو با جناب شیخ آشنا کرد؟ بگو. من گفتم که نمیدونم. به من واقعیتو بگو. اگه بین تو و اون خبریه، پس من جلوی حکم جناب شیخ سرخم میکنم، وگرنه پس من اون زن رو زنده نمیذارم. از طرف من هیچی نیست. باشه، پس برو بهش بگو که تو از قیافشم متنفری، ازدواج که به کنار، حتی نمیخوای توف تو صورتش بندازی. برو. الان؟ آره الان، همین لحظه. برو. नजर कोई आवे ना अखियाँ नजर कोई आवे ना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.